class. Good day everyone. I hope you're doing great, energetic and happy as usual. دوستای گرامی سلام و درود. از پایان میخوایم زبان انگلیسی رو برای شما تدریس بکنم که از اول ما راجع به 26 تا یا تمام اون الفبet، یک ست الفبet انگلیسی راجع با اون صحبت کردم ویدیوی قبلی ما و این دومینه ویدیو است که راجع به چی صحبت می‌کنیم؟ ساوند، اون صداهای لیتر می‌خوایم در انگلیسی برای شما معرفی بکنم که واقعا چند تا صدا داره. و this is one of the common problems and this is one of the difficult things everyone faces. خیلی یعنی تمام با این مشکلات روبرویه چون نمیفهمن این لغت ما مارکر میخوانم. خب چی میخوانم؟ For example, this is phone, phones, what? For example, board, what? اینا مشکل دسته. خب اولی که letters داریم دسته 26 letters 26 تا حرف داریم که قبلا در ویدیوهای قبلی معرفی کردم که این حرفا به چند خانواده تقسیم میشه و چی هست. ما 26 تا حرف داریم but 44 sounds اما 44 تا صدا داریم. 26 تا حرف و 44 صدا دوستا که کدام صداها هست؟ اول اینکه دوستا letters are divided into two categories. letters معمولا در دو خانواده متفاوت تقسیم میشه که یکی vowel letters هست یکی consonant letters هست. vowel letter consonant letter خب میفهمید. vowel اما برای شما معرفی کردم and consonant as well I introduced to you برای شما معرفی کردم دوستا که گفتم کلا 26 تا حرف که داریم دوستا از 26 تا میتونه 5 دانشان 5 of them are vowel 5 دانه اینا vowel هست such as A, E, I, O and U این 5 دانه vowel و دلایلش در ویدیو قبلی ما برای شما معرفی کردم که چرا اینا رو vowel میگه چرا اینا رو صدادار از این معنای vowel من میفهمم صدادار اما چرا صدادار یعنی چی مگر دیگرش صدا نداره خب دلیلایی برای شما گفتیم ویدیو رو ببین و یاد بگیر. Good. خب 5 دانه واول داریم و از 5 دانه چند دانه مونده دوستا 21 دانه کانسوننت letters داریم. صحیح شد دوستا. Next one let's go. کلا بریم روی صداها دوستا. اصلا 44 صدا داریم چند دانه از این صدا مربوط به واول صدا میشه و چند دانش مربوط به چی؟ consonant. Let's go. We've got 19 vowel sounds. 19 vowel sound داریم. vowel sound های اصلا متفاوت داریم. کلا جمع کنیم 19 میشه دوستان. و ما 25 consonant sounds داریم. 25 دانه consonant sounds. جمع کنیم 44. You got it. So let's go. And the 19 vowel sounds are divided into different categories. در خانواده متفاوت تقسیم میشه دوستان. اوکی 6 دانه long vowel sounds داریم. 6 دانه long vowel sounds داریم دوستان. For example, oo, ah, you, something like that. اینا دوستان 6 vowel long داریم. And 6 short vowel sounds. Like this. 6 دانه vowel کوتاه داریم. Short vowel sounds. 5 are controlled vowel sounds. Like for example, R, park, car. You got it. Marker. Yeah. اینا دوستان are controlled vowel sounds میشه. And 2 diphthongs. دو diphthongs داریم. diphthongs صداهای ترکیب از دو لتر ساخته شد. For example, ow. See, cow. Ouch. Loud. That was all. 25 consonant sounds داریم دوستان 25 دانه consonant sound داریم که 18 دانه از اونا consonant sound میشه که معلومه J برای خود صدا داره که for example برای خود L M اینا کاملا for example J gel for example jewelry
اینا زی برای خود صدا داره. هر کدوم اینا برای خود صدا داره دوستا. اجده میشه کاملا کانسونانت ساوند داریم و 7 دیاگراف ساوندز داریم. دیاگراف اون لیتر رو دودانه یک جایی میشه یک صدا رو داره. مثلی for example such as th the I got it. مانند چی؟ ch ک ش and ch. That is all. sh sh I t I sh zh j. These are called what? Digraph sounds. So that is all. خب totally دوستان حروفا رو برای شما معرفی کردم. ویدیو قبلی با این ویدیو لیترز رو برای شما معرفی کردم. 26 لیتر و 44 ساوندز داریم در زبان انگلیسی که 5 داره واول داریم و 21 داره کانسوننت که دوستا معمولا واول صداهای واول ما 19 دانه هست که 6 دانه لانگ واول هست، 6 دانه شورت هست، 5 دانه آر کنترل هست و 2 دانه دیفتانگز هست. 25 دانه کانسوننت ساوند داریم که 18 دانش کانسوننت هر کدوم از اونها برای خود صدا داره و 7 دانه digraphic sounds. If you have not subscribed to my YouTube channel, go and subscribe to it. And in next videos of mine, I will introduce every single sound of English here and stay tuned. Bye and see you next time.